درود بر جنگاوران مدرن و شما مخاطب ارجمندی که این پیام رو پیدا کردید. اینجا ناوالیسم مدرنه، تنها کانال رسمی که با تمرکز بر آموزه های دون خوان و دون کارلوس به پژوهش های متافیزیکی در رابطه با سیستم معرفتی و جهانشناختی جادوگران و بینندگان مکزیک باستان میپردازه. عرض به خدمتتون که اگر بخوایم بر اساس این دقت اول و دوم و سوم تاریخچه بشر رو خدمتتون بگیم، فقط در حد یه جمله بگم: بشر در یک سیر تکاملی از دقت سوم به دقت دوم حرکت کرده و از دقت دوم به دقت اول که الان خدمتتون هستیم. و دونخوان در جای اشاره میکنه که ما انسان‌ها در سفر بازگشت هستیم، یعنی الان دوباره داریم برمیگردیم و همونطور که شنیدید، بارها هم احتمالاً شنیدید، عصر آکواریوس و نمیدونم از این داستانا، داریم دوباره به جهان خداگونه هامون برمیگردیم، دوباره وارد جهان غیر ارگانیسم میخوایم بشیم و به اصل و مبدأمون برگردیم. اگه بخوام وارد جزئیات بشم که باید برم دوره‌های مختلف فرقه‌های ساحری که در مکزیک حالا به طور خاص ظهور کردن رو براتون شرح بدم، که باید بگم خب یه دوره ما قبل تاریخ داریم، یعنی جادوگران عهد عتیق، نخستین جادوگرانی که به خاطر آوردند که چیزی به نام معرفت خاموش هست، انرژی هست، عقاب هست، قوانین ناوال رو اومدن تدوین کردن، فرقه های اولیه ساحری رو تأسیس کردن. این برمیگرده به دوره ماقبل تاریخ. یه بخش هست دوره کهن که جادوگران به چنان سرحدی از اقتدار دست پیدا کردن که تمدن و حکومت تشکیل دادن، فرمان روایی کردن و به قول دونخوان 3 تا 4 هزار سال اینها در اوج قدرت و اقتدار بودن، با همین ایدئولوژی ناوالیستی در واقع حکم فرمایی میکردن در آمریکای جنوبی، حالا بیشتر مکزیک و امثالهم. و بعد از اون دوره پیشا کلمبی میشه که ساحران دیگه در معرض افول قرار گرفتن، که پس از اون با کشف قاره آمریکا و تسخیر مکزیک توسط اسپانیایی ها تمدنشون دیگه متلاشی میشه و دوره کهن تمام میشه تقریبا و دوره جدید استارت میخوره که سرخپوستان در عذابهای وحشتناکی قرار میگیره. خب به هر حال انقلاب دیگه، تسخیر، اسپانیش کانکوست، اینجا دیگه ساحران ناگزیر بودن برای تداوم تبارشون استراتژی‌های کهنشون رو آپدیت کنن و واضحه که یه لول دوباره قوانین عقاب تغییر کرده. ناگزیر بودن، چون مثلا داستان ناوال سباستیا رو که ببینید، میگن چی شد، رفت کشیش شد دیگه، چاره‌ای نداشت، چون اینا اشخاص روحانی بودن. این از استراتژی‌های کمین شکارشون بود که برن در قالب نقاب یک کشیش به تداوم تبارشون بپردازن و نسل‌های جادوگران جدید و شاگردان جدید رو تعلیم و تربیت کنن. داستان ملاقاتش با مرد ستیز یادتونه دیگه، چقدر ترسیده بود وقتی فهمید یه بشری اومده وارد کلیسا شده، میگه من میدونم تو ساحری، من مرد ستیز تبار تو هستم و اومدم انرژی تو رو بگیرم. از این داستانا خلاصه دوره جدید استارت میخوره و اینها استراتژیشون رو آپدیت میکنن، ایدئولوژی ساحران کهن رو مودیفای میکنن، اصلاحش میکنن، یه جوری امتداد بدن به تبارشون دیگه، دودمانشون منقطع نشه. واسه همین اصول انضباط رو اومدن باز آپگریدش کردن. مثلا از دست دادن خود مهم بینی یکی از مؤلفه‌های انضباط امروزی ماست. چرا؟ دلیلش واضحه، چون بینندگان همین دوره جدید پس از تسخیر اسپانیایی ها به این نتیجه رسیدن آنچه که جادوگران کهن رو به کام بردگی و مرگ فرو برد و منجر به تلاشی و فروپاشی تمدنشون شد، چیزی جز خود بزرگبینیشون نبود. بله، همین سلف ایمپورتنس باعث نابودیشون شد که اینها اومدن این رو هم جز اصول انضباط قرار دادن و کماکان جسته و گریخته حلقه های ناوال رو ناوال سباستیان باز تشکیل میده و در طول چند قرن خلاصه میرسن تا دونخوان دیگه. در دوره ناوال سباستیان که اینها خیلی در مضیقه قرار میگرفتن، نمیتونستن در دسترس باشن، چون واضح بود دیگه وقتی که اسپانیایی‌ها تسخیر کردن با ایدئولوژی مسیحی اومدن دیگه، اینها وقتی که با کشتی‌هاشون اومدن پهلو گرفتن و سرهنگانشون دستور دادن روی سواحل آمریکای جنوبی در واقع میرفتن اشکال صلیب و اینها رو حک میکردن که ما اومدیم مثلا تسخیر کردیم اینا.
ببینید که چه عذاب‌هایی کشیدن و چه مشقت‌هایی رو متحمل شدن تا بتونن اصلاح کنند خط مشیشون رو. بعد بعضی از سالکان مدرن میان به ما خورده میگیرن، میگن نه سر داستان معلومه نه ته داستان. ببینید وضعیت شما به هیچ وجه بدتر از سرخپوستان سده‌های 15 16 نیست، به هیچ وجه سخت‌تر نیست. فیلم آپوکالیپتو رو برید ببینید که مل گیبسون ساخته دیگه. خیلی هم اتفاقا با نگاه بی‌عیب و نقصی بهش پرداخته. در واقع ایشون میاد میگه که خود تمدن سرخپوستان در حال فروپاشی بود، ما اومدیم نجاتتون دادیم و چه بسا که راست هم میگه. به هر حال سرخپوستا تو اون تایم بر اساس یکی از پیشگویی‌هاشون اوراکل زمانشون گفته بود که خدای کتسان قاتل رجعت خواهد کرد و اینها دوباره پادشاهی آستیک رو باز پس خواهد گرفت و اینجور داستانا. بعد دیدن که این وسط اسپانیایی ها اومدن حمله کردن، اینها رو با خاک یکسان کردن. ببینید چقدر دچار احساس شکست و ناامیدی شدن. نکته مهمیه که ما در نظر داشته باشیم زمانی که ساحران مردم رو عین سوس میکشتنشون تا متفقینشون رو تغذیه انرژتیک بکنن، خلاصه بخوام بگم بله اشتباه کردن، جادوگران هم اشتباه کردن. نهایتا میرسیم به دوره دونخوان که با ظهور کارلوس کاستاندا میگه پایان دهنده تبار دونخوان بوده. دونخوان توی کتاب خوانندگان بیکرانگی کتاب کارلوس میگه که تو از نظر انرژی به لحاظ ساختار انرژتیک تنها قادر به پایان دادن به تبار ما هستی و نمیتونی تداوم بدی. چرا؟ چون میدونید دیگه توی کتاب آرماندو تورس ملاحات با نوال میبینید که نوال کارلوس ساختار انرژیش 3 برانچ هست، یعنی 3 شاخه هست، برخلاف نوال‌های مقتدر قبل که در واقع ساختار 4 شاخه داشتن، مثل دونخوان، مثل سباستیان، مثل ناوال روزندو، مثل ناوال الیاس، مثل ناوال فولیان که دیگه بولاخشون بود و طبع طاهران کهن به میزان خیلی زیادی درش بود. بنابراین با ظهور کارلوس شما میبینید که یک دوره‌ای ایجاد میشه که بهش میگن دوره مدرن. دیگه از دوره جدید هم عبور میکنیم و کارلوس میگه حدوداً 1000 سال طول میکشه و توی این 1000 سال دوباره قوانین مادیفاید میشه، بینندگان مدرن ظهور میکنن، ولی دیگه اون تبار به شکل سنتیش ادامه پیدا نمیکنه. چون نقشه خود ناوال 3 فاز داشته که حالا جای خودش من بهتون میگم. نقشه ناوال کارلوس 3 فاز اصلی داشته. یک فازش افشای معرفت ناوالیسم که برای اولین بار در سراسر جهان مردم با معرفت حقیقی ناوالیسم آشنا میشن که اصلا چیه داستان. بعد میفهمیم که این داستانایی که باستان شناسان میرن توی اهرام طولا و یوکاتان مکزیک کاوش میکنن چرت و پرت میگن، اصلا ربطی به قضیه تمدن ساحران نداره، اصلا به سیستم معرفتیشون اصلا هیچ ربطی نداره. اینا اصلا تفسیر ماتریکسی دارن، چرت میگن اصلا. بعد شما میبینید که این دوره مدرن وقتی استارت خورد و فاز اول نقشه ناوال عملی شد، کتاب‌های کارلوس کاستاندا جز پرفروش‌ترین کتاب‌های جهان میشه. فاز دوم نقشه ناوال فرستادن مسنجره که همون آرماندو تورسه، بیاد میگه سالکان مدرن باید چه بکنن چه نکنن، قضیه چیه، آیا انضباط به شکل کهن باید پیش گرفته بشه که میگه پاسخ منفیه. بعد یه سری راهکارهای استراتژیک میگه، خود کارلوس چه سری مباحث رو روشنگری میکنه. و فاز سومش که دونخوان میگه در واقع وظیفه اصلی ناوال کارلوسه جابجایی پیوندگاه زمین به واحه‌ای در بین دقت اول و دومه که الان توی این فاز سوم هستن و خود کارلوس داره یک سری جنگاوران مدرنی رو پرورش میده که توی شیارهای چرخ زمان اینها دارن مروبهای دوباره‌ای رو تمرین میکنن و روی زمین هم یه سری پایگاه‌هایی دارن تا از طریق اقتدار جمعیشون پیوندگاه زمین رو منتقل کنن به حوزه همزادش. بدین ترتیب که جنگاوران مدرن و مبارزین مدرن راحت‌تر بتونن اصول انضباط رو پیش بگیرند، راحت‌تر بتونن در مسیر مبارز گام بردارن. حالا اینکه بعد از این 1000 سال چی میشه دیگه پیشگویی ها شروع میشه. یکی میگه نمیدونم جنگاوران پست مدرن، خب میدونید تا 1000 سال دیگه لابد هوش مصنوعی در اون حد پیشرفت میکنه که ربات هایی خلق خواهند شد که در حد خودآگاهی پیش خواهند رفت. همین الانش هم ربات ها در همزیستی با انسان ها در اومدن، یعنی خیلی راحت کنار هم دارین زندگی میکنیم. طبق برخی پیشگویی ها روزی خواهد رسید جای انسان رو هم خواهند گرفت و انسان دیگه فقط میشه مصرف کننده انرژی انسان رو حذف شاید بکنن اصلا.
حالا اینکه بعد از چند هزار سال جنگاوران پست مدرن در قالب ربات‌های خودآگاه و هوشمند ظهور خواهند کرد، بینندگان پست مدرن دیگه حالا چه شکلی میشن؟ و یه پیشگوی هندی گفته بود که یه گروهی بود بکنم گفتش که جنگ بین سیارات و ستارگان شکل میگیره، اونا دیگه بماند، ما اصلا نمیخوایم وارد اون مقوله ها بشیم، ما سوالمون اینه که الان چه باید بکنیم. برای این تاریخچه مقدماتی رو خدمتتون عرض کردم، صرفاً با دوره‌های مختلف ناوان آشنا بشید. در پایان اگه علاقه‌مند به مباحث مرتبط هستید لطفاً کانال ناوالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. با لایک یا دیسلایک کردن ویدیو کمک می‌کنید تا این دانش هرچی بهتر و بیشتر در دسترس منتخبین رو قرار بگیره. یادتون نره که پرسش‌های ارزشمند خودتون رو هم برامون کامنت کنید تا هرچه زودتر با پاسخ دادنشون در حد اقتدار انجام وظیفه کرده باشید. همچنین برای کسب اطلاعات بیشتر پیرامون معرفت ناوالیسم مدرن، آثار، کتب و دوره‌های آموزشی مربوطه میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دنبال بفرمایید. به امید دیداری دوباره، باشد که در مسیر دل پایدار بمونید.